بخانم کاری هستم شیر شکاری رفیق فرمایشتن پس از قدس بایی سازا از قدس بایی قدر یا خورم بایی چقدر مسمیتن سنی داریم تمایی نگامتم مصطفى نگاه بنامم نخان آفردین پنشیری چرا سه پرشان گوش کنی قلوان انور گوش بگیری با اعلان از وقت آمده از طرف با سلام بابا پسر کورم بخوا گشتای شوره امم شبا میخانم کای جام جورا جورا بخوامیم جورا جورا بردلمو نهورا اردویم مولا کنیم فرمایش دارا مورا ببی روی یوارم میبارنم میباره شیر جنگیره چالم کو برکم ترم میگیرم پروانی نالا کنه امشو یادگاری بانه سر من کار نکده برقای برده و زنده یکم مزاقا کنم بسرکم قر نشی رفیقای کتی تنز باید کنی بدماشی هر کس که ریزش کده یک دفعه بخوره آش پروانی خامنده است پروانی نیست بدماش از بلندی و پستی بچم میکنم مستی برگی هر چیز باشی پیش من از وارستی رقای مفته مفته دلی مرا گرفته این شیرا را میبینی از داود یا گرفته میگم مداد در طارق نگاه بنامم نخان دستو تا این شیر جنگی هر جای داده من دیان پروانی داده امتیان میخوانم تا بلازم حیات عروف میخوانم هر کی که شده پسمان سر گوی بلند ببی بباطل مبن و نرمندای دختر چاپ پیشم نمیتان تن سر صدار نالا کنم خلق دوستان نشندن نبیاد دار چوب خوش سالا کدی جرو بر بخانم یک چند سازا دوستا کنه تماشا امیر چوب خوش سرست از تخت کار مردم بخوانم کاری کاری امشو بانه یادگاری چوب خوش که گرفتی زدم خونم میتونی دادم تیشا قلم کدی چی میشه قدم پنجا کدی رو دایت کن میشه چند صدا نالا کنم جوانا نشکم زود تنبوره یاد نداری شاگردی کن پیش تاود نشستیم دانه در ازال باشی خبر تو خود بچه هستی برو داود تام بیار بخوانم کاری کاری امشو بانه یادگاری مده سر زور سون نامه از زورندگی اینم نام خانم مثل کناری واله باز کتتم میبینم پوش دنبوره واله دنبوره تا میبینم خودش آوگردان واره بگاد آشپز بده شربت او دانواره مرا گفته که بخان پخته استم غزل خان دنبوره را شرمتم کجا باشه چند صدا نالا کنم همیده میشه وسر خودت سواد نداری شیرایم نمیه جور مثل که فرشته هزار جوان نکشته خدای مسد پشوام دست چپم گل ششته صورتی خوردم گفته نگویا کوی مفته جاوید پروانی دبل تر افته لب دریا نیداره بچه گت پکی داره گلونه که سفیدش $1 بیداره من میخوانم بایش باد دوست و سرمی قصاب زورشان که نرسید باز میگویم چندیان من شایر کلانم دریای بی پایانم به مثل تو خاننده شش تا مرد باغ دارم نودگیرم آمدی مدرکه میمونم زنده خلاص نمیشی مجاوید پروانم نشان بده جایته بشناسم آقایته سیرای خوجا بغراب یک کنم خدمت هایته